توی این ویدیو سعی میکنم شما رو با انرژی فایت یا همون انرژی ترپ آشنا کنم و ببینید که چه حرکت موثری میتونه توی فایت هوایی باشه و حداقل اگه استفادهش هم نکنید یه جاهایی میفهمید و میشناسید که یکی سعی داره روی شما پیادهش کنه و متوجه بشید تا توی تله اون فایتر نیافتید. کنار این حرکت هم با پلی استایل بومنظوم آشنا میشید که مکمل همدیگه هستن و جفتشون هم با هم ترکیب میشن تا بتونید یه مچ خفن رو توی ایر وار تاندر تجربه کنید. حالا برای این ویدیو من یه هواپیمای پریمیوم آمریکایی انتخاب کردم که حالا خیلی بهترین آپشن نمیشه گفت، ولی خب یه چیز اوریج، حالا نمیخوام خیلی حتما مختص اون کار باشه. یعنی من وقتی با این بتونم پیادهش بکنم متوجه میشید که با یه هواپیمایی که قدرت موتورش بهتره و کلا شرایط بهتری برای این کارو داره، شما میتونید خیلی بهتر این کارو رو انجام بدید. حالا هواپیمایی میشن که در کل موتورشون قوی تره دیگه، میتونید اینا رو متوجه بشید. یعنی یه ذره با هواپیما بازی کنید. بعضی هواپیما مثل همین F4U که الان روش کار کردم میبینید هواپیمایی که یه مقداری خشکن، یعنی اونقدر به درد ترن زدن و داگ فایت نمیخورن، ولی خب موتور قویشون به شما اجازه میده که توی ارتفاع بالا این چیزایی که میخوام بهتون نشون بدم و بهتر و راحت‌تر پیادهش کنید. که حالا مثلا نمونهش میشه همین F4U یا این هواپیمای دو موتوره‌ای که دو تا موتور قوی دارن مثل XC50 P38. یا را نمونه‌هاش توی کشورهای دیگه هم هستش دیگه. مثلا توی آلمان ما فوکر ولف داریم، تی 152 داریم. توی بی اف 109 ها مثلا بی اف 109 اف 4 و جی 2 تراپ و این چیزا رو داریم که بی اف های مختص داگ فایتن، یعنی یه مقدار ترنشون خوبه. ولی از اون طرف یه سری بی اف ها رو داریم مثل بی اف 109 کی 4، اون پلی استایل انرژی فایت و بومنظوم میتونی با اینا تجربه بکنی. یعنی این مدل هواپیما موتورش قوی تره ولی اون مدل هواپیما یه مقداری ترنش بهتره، یعنی دو تا پلی استایل متفاوتن. هرچند با کیفور هم یه جایی میتونید داگ فایت کنید ولی خب در کل برای اون کار بهتره، یعنی ارتفاع بهتر میگیره، بیشتر و راحت‌تر میتونید اون انرژی فایت رو پیادهش بکنید با این هواپیما. که حالا توی آلمان میشه همین بی اف 109 کی 4 و فوکر ولف و یا مثلا توی پریمیومش تی 154 داریم که هم خیلی گان خفنی داره هم دو تا موتور قوی داره، به درد این کار میخوره. و حالا تو کشورهای دیگه هم هستش، یعنی کلا هواپیمایی که موتورش قوی تره، هواپیمایی که یه مقداری خشکه ولی خب از اون طرف موتورش قوی تره، بهت اجازه میده که بیشتر و بهتر از بقیه فایترهایی که روبروتن ارتفاع بگیری تا بری بالاتر کاراتو بکنی. و این چیزی که دارم میگم صرفا مختص فایتر ملخی نیستش، یعنی توی ریت جت هم میتونید این کارو بکنید ولی یه مقداری شرایط تغییر میکنه، خیلی متفاوت تر میشه. یعنی توی ریت ایرتویر نباید باشه، یعنی اگه ایرتویر M9 B به بازی اضافه بشه یه مقدار این کارتون رو مختل میکنه، نمیتونید این کار انجام بدید مگر اینکه فلر داشته باشید. و اینکه تفاوت موتور هواپیما توی ریت بالاتر خیلی بیشتره، یعنی توی ریت پایین اگر مثلا بین F4U مثلا F8 شاید 10% یا 20% تفاوت قدرت باشه، تو ریت بالاتر میری بین دو تا جت مختلف مثلا F3 دیوان و نمیدونم F84 ممکنه مثلا 60% تفاوت باشه. حالا بین دو تا کشور مثلا LA200 روسیه با F2H آمریکا ممکنه 100% تفاوت موتور بینشون باشه، یعنی سر خیلی اون معادلات رو به هم میریزه. یه مقداری بیشتر باید حواست جمع باشه، بیشتر باید فایترها رو بشناسی تا بتونی اون کارو بکنی، یه مقداری سخت‌تره ولی خب نشدنی نیستش. یعنی همون LA200 روسیه رو که دارم میگم یکی از هواپیمایی که به شدت موتورش قویه، یعنی مثلا کلا این هواپیما قدرتش روی موتورشه که مختص همین کاره، کلا بومنظوم و انرژی فایت کردن و اینجور داستانا، برخلاف الی 15 که فقط به در داگ فایت میخوره. یعنی اول اصلا باید فایترتو بشناسی، بدونی که میتونه این کارو بکنه، بعد بیای باش اون کارو انجام بدی. که حالا مثلا من برای تست دارم همین کینگ کوبرا رو استفاده میکنم که نمونهش توی تکتیری آمریکا میشه همین پیش 63 یا مثلا تو رنگ پایینتر شبیه پی 39 میشه. تفاوتی به اون صورت با هم نداره، حالا شاید یه مقداری یه جایی موتورش قوی تر یا شاید هم ضعیف تر باشه ولی تقریبا میشه گفت همون پیش 63 آمریکاست، یعنی چیز به خصوصی نیست که بخواید حسرتش رو بخورید. حالا بریم توی مچ که من یه مقدار شما رو بیشتر با این جریان آشنا کنم. ببینید توی ریت ملخی همیشه دست بالا رو اون فایتری داره که ارتفاعش بالاتره، یعنی شما هر چقدر بالاتر باشید یعنی انرژیتون هم بیشتره. یعنی هر موقع تو دلت خواست میتونی شیرجه بزنی روی پایین، اون ارتفاعی که داری رو تبدیل بکنی به اسپید و انرژی بیشتر. یعنی مثلا من الان سرعتم 300 ببخشید 420 تا، هر موقع من اراده بکنم این ارتفاعی که دارم و این 2000 خوردی متر ارتفاع رو میتونم تبدیل کنم به اسپید. یعنی من دایو میزنم 500 تا 1000 تا از ارتفاع ما از دست میدم و سرعتم به جای 420 تا میشه مثلا 600 تا 700 تا و میرسم به اون لیمیت جایی که دیگه مثلا بخواد بالم بشکنه. ولی من هر موقع اراده کنم میتونم اون اسپیدو به دست بیارم چون اون ارتفاعو دارم، یعنی کلا ارتفاع بیشتر برابر با همون انرژی، یعنی من میتونم اونو تبدیل کنم به انرژی بیشتر و سرعت بیشتر.
سر همینم حالا هر خطری بخواد منو تهدید کنه، هر جا اراده کنم میتونم دماغمو بدم پایین، سرعتمو بکنم 700 تا و در برم. حالا این یکی از برتری هاست. و اینکه وقتی شما بالا سر یه دونه فایتر دیگه اید، اون از شما پایین تره، شما به اون برتری دارید. یعنی شما هی همین پلی استایل بومنظومی که میخوام بهتون نشون بدم میشه این کار. یعنی شما هی از بالا دایو میزنی رو سر این طرف، سعی میکنی بزنیش. یعنی تو میای رو سر طرف شیرجه میزنی، سرعتت رو یه مقداری کم میکنی، سعی میکنی کنترل هواپیماتو به دستت بگیری و خیلی راحت بزنیش دیگه. قشنگ تو اون فایتر رو جلوی ایمت داری، سعی میکنی بزنی. خورد اگر نخورد دوباره موتورتو صد میکنی، میای بالا، انرژی تو به دست میاری، سعی میکنی توی اون ارتفاع ثابت بمونی، چون اون طرف از تو پایین تره دیگه نمیتونه بیاد بالا، مگر اینکه حالا هواپیمای عجیب غریبی باشه که دیگه خیلی موتورش قوی باشه. وگرنه اون طرف دیگه نمیتونه پا به پای تو بیاد بالا. تو ارتفاعتو میبری بالاتر از اون فایتر، اونم اگه سعی کنه بیاد دنبال تو استال میکنه. استال کردن یه حالتیه که هواپیما معلق میشه روی هوا و خیلی راحت میتونی بگیری بزنیش دیگه. یعنی اون طرف نمیتونه بیاد سمت تو، اگرم بیاد ریسک دیگه، یعنی همون ریسک انرژی ترپ شده، یعنی تو داری طرفو توی تله میندازی. خب اول اصلا میریم سراغ بومنظوم. کلا بومنظوم هم حالتیه که دایو میزنی روی دایو، حالا منظورم شیرجه است، شیرجه میزنی رو سر فایتر انمی و سعی میکنی بزنیش، چون ارتفاع و انرژیت از اون بیشتره. اگه تونستی میزنیش، اگر نتونستی دوباره دماغتو میدی بالا، موتورتو صد میکنی، قدرت موتورتو کامل میکنی، میای بالا و دوباره اون کارو انجام میدی. یعنی انقدر این کارو تکرار میکنی تا طرفو بزنی. یعنی با این حرکت بومنظوم همیشه برتری با توه، مگر اینکه خودت یه جای سوتی بدی. مثلا بیا این کارو انجام بدی موقعی که یه فایتر از تو بالاتره. مثلا بالا سر من اگه یه فایتر دیگه است، اگه بخوام بومنظوم کنم یه جورایی ایزی تارگت میشم برای اون فایتری که بالا سر منه. حالا من الان میرم سعی میکنم روی یکی از اینا پیادهش بکنم و معمولا میتونی روی یه چیزی پیادهش کنی که میدونی هیت باکسش گنده تره، داج دادن گوله براش سخت تره. مثلا یا کنان یه هواپیمای ریزه میزه تری، هرچند حالا میرم سمتش، حتی نولش کن، اونو یکی دیگه میزنتش. همین ال 7 رو یه ترای میدم، یا اسپید فایر و های 185. همین های 185 رو های 185 هواپیمایی که یه مقداری خپلتر و لشتره، مثلا به نسبت اسپید فایر و فایرفلا و این چیزایی که دارید میبینید. حالا موتورمو کم میکنم که یه مقداری کنترل داشته باشم. همینو میرم بالا. حالا این اگه سعی کنه با من بیاد بالا، اینجا این میشه انرژی ترپ، یعنی دارم اینو میندازمش تو تله خودم. میبینید موتورش نمیکشه بیاد بالا. یعنی این اگه پلیر باشه میفهمه سری میره پایین، ولی اگه کار بلد نباشه همونو دنبال من میاد رو هوا استال میکنه. استال کردن حالتیه که هواپیما معلق میشه روی هواپیما. حالا من دوباره میتونم برم سراغش رو بزنم، دوباره دارم بومنظومش میکنم. یعنی من چند باری همینطوری هی سعی میکنم بزنمش. انشالله گانش هم دمیج نمیزنیم. حالا دوباره میرم بالا. سر اینکه کریتیکال شدم دیگه کلا نمیتونه بکشه بیاد بالا. چیات کرد. یه جورایی هم یه بار و فشار عصبی میذاره روی طرف. حالا این داره میاد منو بزنه. الان دوباره شرطمون برعکس ها، اون داره منو بومنظوم میکنه. کشید بالا. حالا من اینجا حواسم باشه نیافتم تو تلاش. یعنی اون الان داره منو انرژی ترپ میکنه یا انرژی فایت میکنه. اگه من برم دنبالش 100%، چون اون از ارتفاع بالاتر اومده، راحت‌تر میکشه میره بالا، انرژیش بیشتره دیگه، انرژیشو برمیگردونه. من بخوام برم بالا رو هوا معلق میمونم دیگه، نمیتونم دنبالش برم. یعنی الان میبینی ارتفاع من مونده پایین، هر کسی رد شه ارتفاعش از من بالاتر باشه میتونه اون کاری که بهتون گفتم رو روی من پیاده کنه. من اینجا تو سری خور میشم. یعنی باید سعی کنم از یه گوشه آروم آروم ارتفاع بگیرم، هم سطح این فایتر بشم تا بتونم یه جورایی حالا باش مقابله کنم و برابری کنم. وگرنه الان میبینی کلا برتری با این موستانگ و یا کناینه که اینجا اینا هی میتونن، حالا اگه پلیر باشن، بومنظومم کنن. بعد از حرکت بومنظومشون بخوام دنبالشون برم، دارن منو توی تله میندازن، یعنی دارن منو توی اون انرژی ترپه میندازن، نباید برم دنبالشون. یعنی راه در رفتنش اینه که حالا طرف یه جوری سوتی بده، یه لحظه، همون لحظه‌ای که داره انرژی ترپ میکنه دقیق شات بزنم، شکارش بکنم. اگه نتونم بزنم که بعد بیخیالش بشم.
و بعد برم یه گوشه مپ آروم آروم ارتفاع بگیرم. یعنی به این کار میگن ساید کلایم کردن دیگه. یه گوشه بخوای ارتفاع بگیری. خب شرایط هم زیاد جالب نیست. حتی اینا چون همشون خیلی پلیر خفنی نیستن، احتمال داره که بیان پایین رو با من شروع کنن به چرخیدن. یعنی اون سوتیه رو ممکنه بده. ولی اگه طرف پلیر باشه بدون داره چیکار میکنه، اون داستان بومنظوم و انرژی طرف و همه اینا رو دقیق پشت هم انجام میده تا دیگه دهن منو سرویس کنه. یعنی دیگه هیچ راه در روی ندارم اونجا. مجبورم کام با این هدام کنم. نه نمیاد. این موستانگه یه مقداری بازیش ضعیف‌تره، شروع کرده به من چرخیدن، ولی خب اون یاکه حواسش هست. هی داره انرژی ترپم میکنه. دیگه که بالم رفت. رفتم. حالا تو این شرایط که من قرار میگیرم متوجه موضوع میشید. یعنی احتمالا خیلی جا اینجوری شما رو میکشن و الان که اینو میبینی متوجه میشی که انرژی فایت شدی و مردی، انرژی ترپ شدی مردی. حالا گیم پلی که از مچ قبل من دیدید، بولی شدن من توسط 2 تا فایتر خب 100% چیز زیاد جالبی نیست برای دیدن. یعنی واسه دیدن همچین چیزی نیومدی، ولی دیدنش واجبه برای اینکه بفهمی یه جاهایی طرف داره این کار رو رود پیاده میکنه. یعنی این دوتا با هم داشتن دو طرفه منو هم بومنظوم میکردن و همزمان یا کناری داشت منو انرژی ترپ میکرد. یعنی بعد از اینکه بومنظوم میکرد منو دوباره میرفت بالا، از من میخواست که دنبالش برم و طرف میفهمید داره چی کار میکنه. یعنی قشنگ اشتباه نمیکرد. موستانگه بعد از بومنظوم کردن من شروع میکرد به چرخیدن که یعنی فرصت به من میداد بکشمش، ولی خب یا کناره قشنگ میزد میرفت بالا، میزد میرفت بالا. انقدر این کارو تکرار کرد تا جایی که دیگه قشنگ انرژی من کم شد و تونست منو بگیره بزنه. یعنی کلا گذاشتم که بفهمید و درک بکنید که این داستان بومنظوم شدن و انرژی فایت شدنه بیشتر برای خودت پیش میاد تا اینکه خودت برای یکی دیگه رقم بزنیش. حالا الان که مثلا شرایطم فرق میکنه دیگه. یعنی من کلا ارتفاع گرفتم، سر همین یه مقداری به نسبت این فایترها برتری دارم. یا مثلا برای مثال این پوکر ولفی که اینجا هست، الان این بذار مارک بشه، پوکر ولف یه مقداری خشک‌تره مثلا به نسبت LA5 و KI یا اینجور چیزا. سر همین یکمی راحت‌تر میتونم بزنمش. الان اینجا موتورمو ببندم، بعد از اینکه سعی کردم اینو بزنم، حالا خورد یا نخورد نباید دیگه بچرخم، هر طور شد بعد برم بالا. حواسش هم نیست انگاری من. خب حالا همین بعد برم بالا. میبینید دیگه قشنگ دندون تیز کردم برای من. حالا این A6M3 این اینجا داره میافته توی انرژی ترپ من. یعنی اگه اینو ادامه میداد میتونستم بگیرم بزنمش، ولی خب پیچید رفت دیگه. یا همین که 60 که داره میاد برای من. این الان انرژیشون به نسبت من کمتره. اگه سعی کنم بیان برای زدن من کم میارن، میرن پایین، بعد من میتونم اینجوری دوباره برم سرشون. ورتیکال. همین رو باید سعی کنم برم بالا. حواسم بقیه هم باید باشه دیگه. با سی باید کلا دور و برمو نگاه کنم. همچون کریتیکال شده دیگه کلا معلق مونده به هوا. ماشاءالله دمیج هم نمیزنه. این 37 میل آمریکایی در حد 20 میل آلمانی هم نمیزنه. خیلی ضعیفه. حالا این A6 الان این کار کلا بومنظومه دیگه. یعنی ارتفاع بالاتر من داره این برتری رو به من میده. هی میام رو سرش سعی میکنم بزنم. اگه خورد، اگه نخورد که بعد اینو الان دوباره بکشم برم بالا. اینجا یه لحظه تایم داره منو بزنه، ولی بعد از اون دیگه کم میاره. یعنی اینجا دیگه الان داره میافته توی انرژی ترپ. انرژی ترپ یا انرژی فایت میشه این کار. بعد به موقع هم بعد بپیچم. یعنی الان تایم پیچیدن منه. بعد فلپ بزنم یا حتی فلپ لندینگ بزنم. سریع بپیچم بیام پایین. چون اگه دیر بپیچم دارم بهش فرصت میدم که در بره. حالا اینجا الان جاییه که انرژیش افتاده، قشنگ زیر دست منه.
حالا برای اینکه بتونم مدام این کار رو انجام بدم و تکرار کنم، برتری توی مچ داشته باشم، باید سایت کلایم کنم. سایت کلایم میشه ارتفاع گرفتن به یه گوشه. یعنی من الان به جای اینکه مستقیم بخوام ارتفاع بگیرم، به سمت راست یا چپ ارتفاع میگیرم آروم آروم. ارتفاعم که از این BF 109 بالاتر شد، حالا میدونم من به نسبت اون برتری دارم، یعنی میتونم بومن زومش کنم. بعد میرم سراغش و همین کاری که روی اینا انجام دادم و روی BF 109 انجام میدم. یعنی مدام تکرار کردن این هی میشه بومن زوم، ادامه بومن زوم، جایی که نمیتونم طرفو بزنم و طرف داره دنبال من میاد، میشه انرژی فایت. یعنی اونجا دیگه باید با دکمه C فقط طرفای نگاه بکنم ببینم داره چیکار میکنه. اگه هی دنبال من بیاد که خیلی خوبه، یعنی بعد ادامه بده بیاد دنبال من، چون من ازش ارتفاع بالاتر بوده با انرژی بیشتری دارم میکشم بالا، 100% اون کم میاره موتورش. صبر میکنم انرژیش کم میاد، موتورش کم میاره، میفته پایین، بعد میپیچم میرم سرشو میگیرم میزنمش. به این کار میگن انرژی ترپ یا انرژی بیت. اچم فکر کنم بتونم جمعش کنم دیگه. 3 تا موندن، یه دونه منم، اینم که بهش میخوره اسکول باشه. حالا از شانس منم یه دونه ویورام میشه، بهش میگم اسکول، زشت میشه. ایرانی نیست دیگه. اوکی. احتمالا اینایی که موندن دوتا، یکیشم فکر کنم نشسته روی ایرفیلد جهاد کرده. چیزایی که سمت ایرفیلدن دیگه، یعنی من الان بعد سمت ایرفیلد اینا ارتفاع بگیرم و همین اندازه فکر میکنم کافی باشه، چون وقتی میشینن دیگه خیلی پایینن دیگه، اصلا خیلی بخوام بالاتر باشم هم نمیشه. اصلا بخوام دایو بزنم برم پایین، برم رو سر طرف، دیگه قفل میکنه هواپیمام، چون از ارتفاع خیلی بالاترم بخوای دایو بزنی، این هواپیماها چون ایر بریک ندارن نمیتونن سرعتشون رو کنترل کنن، میره بالای 700 تا قفل میکنه دیگه، نمیکشه بالا، یا بالت میشکنه یا میری توی زمین. یعنی کلا ضعف این داستان بومنزوم جاییه که خودت بری توی زمین، یعنی لیمیت هواپیماتو ندونی، از یه ارتفاع خیلی بالاتر دایو بزنی و بری توی زمین. LA5 الان تو بهترین حالتیه که میتونه دم دست هم باشه برای اینکه بزنمش. یعنی الان بدون هیچ استثنایی من به این برتری دارم چون بالا سرشم، یعنی هر کاری کنه زدمش. میتونم داستان بومنزوم رو 10 بار 15 بار روش تکرار کنم، هر چقدرم ایمن بخواد ضعیف باشه. دفعه 12ام بالاخره میزنمش دیگه، مگر اینکه دیگه یا خودم برم توی زمین یا گوله کم بیارم. حالا اینجا موتور رو میبندم، احتمال داره براش دیتک نشده باشم. آیا میزنم موتور رو خاموش میکنم که کلا صدا نده. حالا روشن میکنم میرم بالا. برای این BF نباید انرژی از دست بدم. حالا اینجا اگه این دنبال من بیاد به احتمال زیاد کم میاره و این میشه انرژی ترپ. من الان دوباره برتری دارم دیگه، به نسبت این BF 109 هم باز برتری دارم. یعنی اگه بخواد اقدام کنه برای زدن من بیاد بالا، پشمام ایرانی بود. این یارو ایرانیه. داداش ببخشید بهت گفتم اسکل. انشالله که ویدیو رو نمیبینم. یک در 1000 پیش میاد این چیزی که الان شد. خب الان BF یه چیزی عالیشه دیگه، من الان میبینه من ارتفاعم بالاتره، میتونم راحت بولیش بکنم، سر همین داره برمیگرده ایرفیلد. حالا نمیدونم میخواد چی کار بکنه، ولی همینو اگه ادامه بده من دیگه سوخت کم میارم، نمیتونم دیگه بزنم. 3 دقیقه و نیم سوخت دارم، ببینم چی کار میکنه، چون از این نزدیکتر بشم دیگه ایرفیلد منو میزنه. کاشانی کاشانی آره دیگه، باید ایرانی باشه دیگه. عجب اسکولی هم. از این نزدیکتر بشه، حتی ارتفاعم زیادیه، تو ارتفاع خیلی بالاتر ایرفیلد دیگه نمیزنه، یا اگه بزنم گلولاش چون سفیده دمیج نمیده، وقتی زرد بشه یعنی داره دمیج میده. داره دور میزنه روی ایرفیلد. اگه بخوام دایو بزنم بکشمش کلا یه بار فرصت زدنشو دارم و به احتمال زیاد ایرفیلد منو میزنه. حالا ترای میدم دیگه آموزش‌ها رو فکر کنم تا اینجا دیده باشید.
چون اگه بخوام خیلی لفتش بدم دیگه فیول کم میارم، کلا همون یه بار فرصت زدنش از دست میدم. حالا تا جای ممکن بعد اسپیدم از دست بدم که وقتی میرسم بهش کنترل داشته باشم رو هواپیما. از اینجا بعد دیگه شروع میکنه به اوورشوت کردن، منو میندازه جلوی خودش. نه خدایی یه چیزی بارشه دیگه، چون از ارتفاع بالا دارم میام کم کم دارم اوورشوت میشم. دیگه ایرفیلد داره منو میگیره. چرخ الان داره به ایرفیلدشون فوش میده که چرا نمیزنه منو. دیگه اینم اومد. بزنش کاشونی بزن. ایرفیلد رو منه. آها ماشاءالله. چی یه دونه 37 پشت دادن دمش ندن. بیولا هم تمام شد. چی حالا فکر میکنم که این داستان کلا بومنزوم و انرژی فایت رو درک کرده باشید و دیده باشید دیگه چجوری. هم گذاشتم یه جا 2 نفری رو من بزننش که حالا اگه متوجه هم نشد دوباره خلاصش رو بگم دیگه. چقدر هم ریسرچ شد. وقتی از یه فایتر بالاتری و دایو میزنی روی سرش سعی میکنی بزنیش میشه بومنزوم، و وقتی هم میکشی بالا طرف دنبال تو میاد سعی میکنه تو رو بزنه و موتورش کم میاره میشه انرژی ترپ یا انرژی فایت. طرف با خودت میکشونی بالا چون میدونی انرژی و قدرت موتورت بیشتره، وقتی بخواد سعی کنه تو رو بزنه 1-2 ثانیه فرصت داره بزنه که بعد داج بدی، بعد از اون دیگه هواپیماش کم میاره، انرژیش میفته میره پایین. بعد از اون دیگه تو بعد توی یه تایمینگ درستی فلپ بزنی بپیچی بری پایین بگیری ترتیبشو بدی، ولی خیلی دیرم بپیچی باز فرصت از دست میدی. یعنی یه تایمی داره بعد قشنگ درک بکنه اصلا دقیقاً همون لحظه ای نیست که طرف انرژیش میفته. یعنی قبل از این که انرژیش کاملا خالی بشه و بره پایین تو باید متوجهش بشی، از قبل ترن زده باشی، بعد بری سراغشو بگیری بزنیش. به اون میگن انرژی ترپ یا انرژی بیت، که تله میذاری برای طرف دیگه میاد دنبالت نمیتونه بزنه میپیچی میری رو سرش میزنیش، و حالتی هم که از طرف بالاتری رو سرشی دایو میزنی بری رو سرش بزنیش اون میشه بومنزوم. خیلی چیز ساده ایه که امیدوارم متوجه شده باشید، کلا کامل درک کرده باشید. ایری هم که پلی میدید باید بتونه یه مقداری ارتفاع بگیره. مثلا همین کینگ کوبرا یا پیش 63 به نسبت چیزایی که جلوی من بود خوب ارتفاع میگرفت. معمولا میده از بی اف 109 حداقل بالاتر بودم. یه مقداری گانش ضعف داره، یه مقداری رادرش یا اون باله عمودیش خشکه که این وقتی میای پایین میخوای ایم بگیری یه مقداری اذیتت میکنه. یعنی ضعفش اینه، ولی خب حالا بسته به هر هواپیما میتونه متفاوت باشه. یعنی شما باید بگردید ببینید با چی میتونید بیشتر این کارو بکنید. مثلا با افوریو میشه، ولی افوریو هم باز دوباره رادرش خشکه، یه مقداری جایی که میخوای ایم بگیری اجازه بهت نمیده، ولی گان خوبش اجازه میده که از یه رنج خیلی دورتری شروع کنی به شات زدن. فقط بعد وقتی که میری پایین یه مقداری سرعتتو منیج کنی، حواست باشه. حالا در کل این چیزی که گفتم تا رایت‌های بالاتر تا جایی که دیگه ارتویر قوی به بازی اضافه نشه تقریبا جواب میده. یعنی روی F86 و F84 و اینا هم جواب میده، ولی خب مثلا F80 یه مقداری موتورش ضعیفه، رو بعضی چیزا ممکنه جواب بده. در کل بستگی داره که با چی دارید بازی میکنید. و ممنون از اینکه ویدیو رو تا اینجا دیدید. اگر هم دوست داشتید یه حمایتی از کانال من بکنید.